هخامنش ایستاده بود بلند و خاموش روبروی طلوعی که هنوز نیامده بود. او نابینا بود اما آینده را میدید با زبانی که فقط سنگ‌ها میفهمیدند. کمبوجیه مینگریست، نه به گله بلکه به رویایی که در افق میجوشید. هخامنش گفت یا از یاد میرویم یا ناممان تا ابد بر سنگ خواهد ماند. او نخستین نشان را با دستانی زخمی بر سنگ کوه حک کرد. پدر گفت یا این سرزمین را میسازیم یا در خاکش خواهیم خفت. پیشگو زمزمه کرد زمان برخاسته است، خون تو از تبار پادشاهان است. 5 مرد، 1 سوگند، خونی ریخته شده، نه برای گذشته بلکه برای آینده. او از دور مینگریست، خاموش، اما شعله‌ای در دلش بیدار شده بود. و هنگامی که خورشید بالا می آمد هخامنش دیگر فقط یک رئیس نبود، یک آغاز بود.